باش واف فايدة دي منع أهلية منع مسألة بلاليزم توضیح بده؟ أي مشکل که افریقی صدور سرمایه باشه چیزای مالی امروز مسائل چنان از این قالب رفته به یه سمت دیگه ای که وقتی اگه امپریالیسم واقع تاریخیه امپریالیسم مثلا الان خود من نمیدونم امپریالیسم خودشو تو چی نشون میده الان خودشو تو چی نشون میده اگه حاکمیت انحصارات اینا هست که بله حاکمیت شرکت‌های چند ملیتی قولاسا ولی دیگه ربط پیدا نمی‌کنن یعنی دیگه به اون حالت انحصار تمرکز چیزی اشکال متنوعی از مالکیت و تولید اومده تو اون تحت شعار باشه این سوال من اینه که به چی ربطش بدم امپریالیسم تو این برنامه این امپریالیسم به بعد چی امپریالیسم سیستم امروزی جهانه من میگم حقیقت شده اینطور میگه شرکت‌ها واقعا حاکمن مورد تردیده راستش اولا شرکت‌ها سرمایه‌های منطقه‌ای از این قولاسای به وجود اومده که دیدم شرکت‌ها چقدر من بفهم واسه نشون این کشورهای بحث نیشنست کشور خب حتی اگه اون بگید باز بذارم دست امپریالیسم جامجون نیست أنا الشركات السعودية حتى خصوصا بالحساب المالي كنترول كل قوي مجتمع السرمایه‌داری هذه تناقضي كالسرمایه تحت كنترول الشركات الاحتياجية حتى كل الدولة مختلفة تجاه تأسيسات الدولية مختلفة تحت كنترول الشركات الاحتياجية يعني حتى تنظيم الشركات این تعبیر سنتی ما از امپریالیسم نیست که شرکت‌های چند ملیتی حتی دولت ما في شركات مهد شركات حسابية كل يعني مثلا قالبي مجتمعي الرأسمالي تحت كنترول قاضي الشركات الاحتياجية يعني تمناف احتياجي شركات احتياجية بالمنافسين بالتضاد يعني چرا این روش میدونم امبريالي يخش شركات احتياجية يعني اصلا جهة امبريالي شركات احتياجية تضاد الشركات الاحتياجية چند تا سوال آیا این واقعا توی جهان این تحت صفحه هذا فاز إيطاليا فاز إيطاليا امتحانه بود ایجا من فکر میکنم اتفاقی که افتاد با شروط بلوک شوروی اینه که نصف جهان وارد قلمرو تولید کاپیتالیستی قرار یعنی که گفتیم به سرمایه‌داری بود اما خودش درش برو بازار سرمایه باز نبود جزء تقسیم جهان نبود تقسیم جهان یکی از مبانی تقسیم جهان اصلا بی‌معنی شده بین دولت‌ها اصلا معلوم نیست این تقسیم به چه صورتی صورت میگیره و آیا ابدی یا نه و مثلا الان حوزه اقتصادی نفوذ به طور عملی تابعی از بارآوری سرمایه و مؤثر بودن سرمایه‌شون میره اونجا میره همدیگه از نفوذ همدیگه بیرون میخواد چقدر مشخصات پنجگانه‌ای که مثلا امپریالیسم به عنوان دوران میگیش موضوع الان صادره سوال من اینکه شما یک صدور سرمایه الشركات احتياجية لا بمعنى سابق تشي بمعنى شو الجاعة يعني كل مثلا تقول كل أرزي مفهوم جديدة كل أرزي ككل تحت كنترول الشركة الاحتياجية يعني هم كلها يعني من مثلا جهان سيما أو جهان أو محيطة أو مركزة بين مفاهيمنا مفاهيم يعني كل أرزي تحت كنترول هنا الشركات الاحتياجية یه معلوم است اما یه فاکتور ولی وقتی ما میگیم امپریالیسم که از دو سنت کمونیستی تعبیر میشد انحصار بود سرمایه مالی صنعتی بود و هم تبدیل میشدن به تقسیم جهان بود این فاکتورها همش به هم ریخته یعنی بالاخره یک کسی تو کنترل هست تو موضع کنترل خود همین که میگی الان تو موضع کنترل معلوم نیست باشه شو میگه تو جوهری سرمایه احتکاراته این همینطوری اقتصاد رو بورونده چی مثلا صدور سرمایه تقسیم جهانی این نتایجی شرکات سیاست باشه الان تقسیم جهان اصل تقسیم جهان الان چی بذاره شما سوالا ما میتونیم امپریالیسم رو به معنی جدید تعریف کنیم و تو برنامه بیاریم ولی این تعریف هنوز ما میتونیم بکنیم ولی باید به کرسی بشیم و ثابت بشه و مسجل بشه که این یه بحث معتبریه به عنوان دیدگاه بیاریم ولی چیزی نیست که الان من مثلا امپریالیسم کتاب امپریالیسم لنین مبناست نمیشه نمیشه الان یه جور دیگه است مشکل من دومی که چی رو باشه توضیح بدم یه موقع ما با امپریالیسم چیزی رو توضیح میدن اشرافیت کاری توضیح میدن با امپریالیسم جنگ‌ها توضیح میدن با امپریالیسم صدور سرمایه و اوضاعی که کشورها عقب مونده و عقب موندگی اقتصادی رو توضیح میدن
اصل مرا پروتئین داشته کدوم این الان با این ترجمه میشه استفاده شده مثلا روشن نیست مثلا نمیدونم اواخر قرن اوایل وقتی با رفتن میاد تو همین برنامه رو بکنم یه موقع مثلا حتما دیگه میشه خیلی خیلی کار دیگه میشه که مگه از این برسم وارد این بحث بشم 50 تا فاکتور دیگه هم میشه توضیح موجود هم هر چیز ولی بالاخره چیزی رفتی تو این تو مثلا هیچ تقدسی نداره هیچ حکمت عالی هم خودی نیست از یه جایی رفتی تو بحث یه جایی اضافه کمایی که بهش بکنی تاثیر میذاره که قبلا از کجا بوده میخواد بعدش بریم کجا به این معنی اگر فرصت باشه همه میخواد این دکتر رو بگید نه نمیشه داده خوش رو برنامه بذاره چرا وقت داشته باشه چرا بخواد مطمئنه من تو فرمولی ساده داشتم بودم من اصولی رو میگم مستقل از زمان و مکان برای کنید بالاتر این خوبی کنید رو تعریف میکنه مثلا 1980 یا 70 یک دفعه این که اون چیزی رو میگم که من میخوام جامعه سرمایه‌ای میخوام داره بشه کارش بکنم بگم این مینیمومه یعنی به این معنی این در واقع از فرمتش فرمت محدود مینیموم داره نه مثلا توی تضادهای خواهشی که جامعه سرمایه‌ای به چه دوشش همین ما گرفته میتونی بگیم حرف سلامتی هم بهش منبره میشه از شروع مجرد اپیدمیان مورد شده حرف میشه از حجم عظیم ثروت‌ها که وجود دارن باعث این ممانعت فرق میشه تو این برنامه خیلی سیاری بود میشه برنامه جایی باید سیاری بود میشه رفت مثلا رسول خود ایران هم خیلی بهتر بشه این برنامه بگی ایران سیدن باشه بشه ایران نوی اقنامی مقدارشی و تبقیشی و مردم سکون و خواهی مردم بکنم بهتر میکنم بشید خط تو کجا میکشید من باید یک فرمولی تبعیت بکنم نمیتونم به طور ارتباطی این باید به طور انتخابی اختیاری هر ایده که مقدار از اون مرستانه میکنم من یه جایی بگم این من تو این برنامه زمان میگم بکنش که باسه من میگم کنکرت و اجازه بازی خیلی کم بشم یه بند فقط میذارم داره کنکرت اونجا امروز باشه کنکرت رو می‌نویسم توی کنکرت بخوام برای بهش نتیجه بگیرم من نتیجه که میخوام بهش بگیرم اینه که ما رسانه هست یا باید به ما بکنیم یعنی من مثلا باید که شرکت‌های مالی بازار مالی جهان همه جای رفتن هم گرفتن قرآن بیستان و هیچ تاکتیک مبارزه بین المللی ندارن هیچ تاکتیک اطلاف بین المللی ندارن هیچ تقسیم جهان به مناطق مرکز انقلاب حاشیه انقلاب مورد نظر نیست نداریم این کسی که درس مشاهده قرآن می‌کنه از روز ازش می‌گیره این مشاهده راجع به جهان خیلی زیاد که همش هم مورد خودش مشاهده که ممکن منتره خودم می‌رسم توجیه باشه من می‌نویسم برای تا بنویسم این حفظه تو درس من هست از همینجا میتونم با چیزی دیگه تبدیل یه سری از این درس‌ها که میاد بیاد ضربه‌اش رو دارم بهتون نشون میدم درس رسالت من بکنم خب چی شما مخالف مسائل شما سرمایه‌ای من بگید نه خدا پدر بوجهزی بزرگ بیامرزی من می‌تونستم بزرگ سوام کنم بوجهزی که خیلی دفعه مسائل کوچیک من اینجا حضرت بوجهزی بزرگ بیامرزی اولا مراقبش تو شهر بوجهزی که عمر تمیزتر یه چیزی هست که لحظات منظوری هست شما نوشتیم این مشکل ها نوشتم یا اصلا فرض کن خیلی همیشه وارد دوره جنگ سر تحولاتش رو برکن نامعلومه فقط نمیخوام بگم که من چیزا رو میدونیم بگیم که هم بچه سوسیالیستی ازش بگیرم من از اینکه کارگر هرچی بیشتر کار کنه سرمایه بزرگ کنه چین نتیجه این میگیرم که این درجه سرکارگر میتونه روزه از دوری کنه روزه خودش کارشون از این عوض کنه این بیشتر از این فرص رو وارد ما معادل شدن و خصوصا کنه این سود تو بازار از طریق دو نفر تولید بشن و بالش میکنه مثل ما گفته ما میدونیم معرفی بالا این مشکلی که داریم برنامه چیز میکنیم مثلا من اثر یه فرمت تصادفی که به نوشته شده مثلا یه جای ما باید به یه چیزی رو رجاعت بدیم باعث که این پردازیم برای که از دعای بزرگ نریم بشه رو بحث کنیم منطقه بالاخره اگه یه جایی ما تصمیم بگیم ما این مجموعه این بحث های تصویر باید بطور از ما میگه مثلا من اصلا ریالیزه نمیدونم از اون مزاج که چیز ندارم گفتم تو صحبتش رو ساییم میخواستم این مواردش محدود بود مواردی که این من نیست که همه اینا رو بگیم اینا ساله رایجی هست یکی دو نکته که مثلا یکی دیگه مثلا افتور نفرد در رابط و انگیزه فرقی باید فرد یا جامعه هست جمع یا اختیار قشن باید حاکم اوضاع خیشن محکوم اوضاع میشه هم باید میگه خیلی مشکل
حکومت قدیم بودش مثل پروخانه که رو دکتری ستاره زده دکتر ما حتی خود نمیدیم سنگاه کنیم برنامه آده بس بگید ما داریم من ایمیج رو میدارم من بیشتر از اون مثلا من میخواستم این ایمیج رو برارم این ایمیج رو باید جمعیت که برنامه رو میکنم نه علمی رو یا شناختی رو بیشتر از هر چیزی یه ایمیج رو برارم جمعیت اون ایمیج تمامیش دقیق باشه کسی میتونه ما رو با فوسیلیستا عرکی با ایمونیستا با آدمای فاقد ایدئولوژی با آدمای زیادی فقره اشتباه نگیم ما تخمینا مثل خودمون میگیم بعد ظرافتامون میخوانیم به اون نزدیک بشن نمیتونیم دریابه نشریه و کتابای دیگه اینا ما همه موجودیت و نصری مرمان توضیح اگه این برنامه ایمیجش غلط نباشه دروغی نباشه از ما من میگم برنامه موفقی دیگه و ناقص نباشه به طور عمده اینا تو که اصلا این پیکر ما توضیح نداریم اینا هست به این معنی موفق بود ولی اگه مثلا تو لیولی نباشه که باید باشه از اون زیاد تنگ کنم این دست که طور کنی که اولا از اول معلوم بود برای آمدن سرمایه‌داری دولتی بود تماوز راستون برای تو چین میشه قبول کرد تو روسیه اصلا نمیشه قبول کرد تو روسیه انقلاب خیلی سوسیالیستی صورت گرفت ما حزبی که اومد هیچ توهمی وجودی خودی که نداره شما دنیا رو چیز کنه اصلا از فرداش دست به کار انقلاب کردن تو آلمان شدن بحثی که ما داشتیم بود که افق تحول اقتصادی تو اول قرن خیلی محدوده برای سوسیالیست‌ها تفسیر لنین هم نیست محدوده خیلی معطوف به لغو آنارشی تولیده معطوف به رشنالیزه کردن تولید بیشتر از هر چیزی تا تو تفسیری که میدید یه سلسله انقلاباتی که ماست دیگه چون ما چه سوسیالیستی به رشد برای راهاندازی سرمایه‌داری دولتی به اون شکل گرفت تو چین هم حتی تو چین محسوس‌تره چون تئوریش خلاقی‌تره چکی از استالین تحویل گرفته حرف خودش رو باش میزنه ولی انقلاب روسی کاملا خود به خودجوش به این معنی که پیش وامی نداشت به یک بلوک سوسیالیستی که مجبور شده بگیم از سوسیالیست‌ها خود سوسیالیستاش انقلاب کردن انقلاب روسیه از انقلابی در قبال سرمایه‌داری دولتی نبود به این صورت رخ داد در چین که اصلا سرمایه‌داری دولتی وجود نمیاد به این معنی که تو روسیه به وجود اومد چیزی پدیده خیلی عجیبه بود اقتصاد دهقانی برنامه‌ریزی کردن صنعت پایه‌ای خلاقیت از اصلاح ارزی کردن چین انقلاب سر اصلاح ارزی بود تغییر بگی سر چین تنسیوفین صنعتی رو آورد تا آخر محاسبه بحث نیست داخل اصلاح ارزی کم میشه سرمایه دولتی بود نه اصلاح ارزی کردن یه دوره کاربنیات تولید واسه کشورها برام شدن واسه خودش یه خونه پیش‌تر انقلاب سوسیالیستی به هدف سرمایه‌داری دولتی مال وقتی که دیگه روسی شده شوروی شده تو موزامبیک انقلاب سوسیالیستی میتونه برای سرمایه‌داری دولتی نفر اگه انقلاب روسیه نمیشه اینطوری بود شما با تاریخ سرمایه‌داری اینه که خیلی برام سخته بشینم بخصوص که رئیس میگه از انقلاب صنعتی شروع کنم خیلی پیچیده است به نظرم تو یه صفحه نمیشه گفت مگه که ساده کنی سطحیش کنی دو چیزی بگی که بعد مطمئن نیستم به چه امری خدمت میکنه اگه مثلا تاریخ تحولات بعد جنگ دوم جهانی رو بگی یاده میتونه مثلا مردم این نسل به یاد دارن که دوره موضوع به استعماری بوده دوره مرد بوده انقلاب صنعتی انفرماتیک شده ولی برم مثلا تا انقلاب صنعتی رو بگم برم بیاد برم توی یه صفحه عملی است کما که ما خواستیم بحران رو بگیم که ارتش ذخیره بیکاران خود به خود یه صفحه شده من چطور میشه فشرده میگفت این دشوار برام ولی سوالم اینه که به چی خدمت میکنه تا به این وسط ها میفهم اگه کنکرت بکنیم سرمایه‌داری میگه خدمت میکنه برای ولی به این وسط از گروه خدمت سرمایه‌داری بخصوص تو این جلسه بحث‌های اصلش هم شد که زیادی تاریخش رو گفتیم مثلا رفتیم مقایسه‌اش کردیم به اشکال پیش سرمایه‌داری از نظر محتوایی داره سخت دارم تصویر که من میتونم تو یه صفحه از اون تاریخ بگم حرفای معنیداری بزنم که واقعا گویای این تاریخ باشه دل بخوایی نباشه تو برنامه حزب کمونیست ایران که الان دارم می‌نویسم از جمع شدن محصولات حاصل از غارت کشتیبانان و دریانوردان کلونیالیست‌ها و اون پیشرفت انباشت اولیه حرف زده شد وقتی برنامه اعتراضی نیست می‌گم واسکو د گاما چیکار کرده همین تو کوچه این حالا نمیدونم تو میگی ولی این تاریخ کنکرت به چیز خدمت میکنه متأخرات که حالی دارم تو حدیثم فکرم باید بنویش ولی اردوم تو میگی زیاد روشن اصلا بحث شوروی تا اونجا که تو برنامه تو بخش چیز میاد تو بخش سوسیالیسم اصلا بحث شورویه اون مقدار دیگه به عنوان منتقدین و کسایی که از شوروی فاصله گرفتن اون قانون کارگری سوسیالیسم غیر پروسته 10 بیار میاد اونجا میاد بنده که اونجا مفصل از شوروی حرف میزنه منطقه
چیزی که من سعی کردم توی برنامه این برنامه دفاعی نوشته نشه. این معنی که ما مثل عقایدی بریم این عقاید رو قبل این شورابی هم که بود داشتیم ازش سقوط کرده که پیدا نکردیم که مستقیما اگه شورابی هم که بود ما میگفتیم سوسیالیسم رو باش سوسیالیسم فرق داره کسی میگفت به عنوان منتقدمون الان میشدیم. موضوع دفاعی یعنی برای مثال یه جور بحثا رو میگم اینطور نیست که برای مثال در کمونیسم فرد آزادی زیر سوال میبره. من چیزی رو که برنامه نمی‌نویسم اینطور نیست که در کمونیسم دولت همه کارو میشود. من شوروی رو میگم یه دولتی شد اینم دروغ بود. برنامه نمیشه تو الان توی دوره به برنامه خودخواه میشه اگه برنامه کمونیسم کارگری نست اولش با شروع برداشتن گروه جزو برنامه داده. من چرا میگم یک کسی میخوام بگم ما بریم سراغ شوروی ولی از موضوع دفاع تعرضی و از موضوعی که اگه شوروی دخالت نکنه برنامه مستقیم مسئله شوروی تو ذهن نباشه برنامه میتونه قادر به یه رابطه مستقیم مسلم با خواننده شه. بعد ولی شوروی واقعیت تو زندگی اونه باید تو زندگی ما اینو بررسی کنه. اما میخوام اگه گرایش ببینیم که سنت روسی اومده بودیم بیرون چه بسن راست با یه لحظه دیگه بنویسیم بیرون ولی ما گرایشی نیستیم از سنت روسی اومده باشیم بیرون. دیدگاه میتونه نسبتاً به اعتبار مارکس توضیح بدیم ولی این واقعیت رو رسمیت بشناسیم که ما جریان حاشیه‌ای بودیم. این افکار حاشیه‌ای شوروی از سوسیالیسم تعریف شده. در نتیجه ما باید در نقد شوروی بگیم که سر مالکیت دولتی یا مالکیت سوسیالیسم شکل میشه نه در تو تبیین اقتصاد سوسیالیستی خودمون. من میگم مثلا من تو بحث اقتصاد سوسیالیستی خودمون رنگی از اینکه قبلا چی به عنوان سوسیالیسم غالب کرده نداشتم. یکم یه مدت دیگه اومدن اثباتا بگیم سوسیالیستی ولی که میتونیم تو برنامه گفت. یعنی تو بحث شوروی حتما باید بریم بگیم معنی فرد چی شد، احتمالاً معنی دموکراسی چی شد، معنی آزادی چی شد، معنی فرام چی شد که با هم فشردگی که این مشازه این ملاحظه داشتم. میخوام بگم این سبک رو به نظر من نباید با هم زد. از این دفاع میکنم ولی خب میتونه نقص باشه. به این معنی برنامه دیروزم گفتم اگه مقابل چیزی نوشته میشه مقابل تجربه شوروی نوشته میشه. ولی من با تسری دادن تجربه شوروی تا تمام فرمولاسیونی که از همه مسائل میگه با شبه شوروی روش خودمون تو هر بنده حس کنیم اون میذاریم سرجش بس شروع کنیم. ولی سوسیالیسم دیکتاتوری پرولتاریا البته خشن نیست که نظر بگیره اون کسی چیزی گفته اونی که گفته جواب خودش رو بده که شوروی من دیکتاتوری پرولتاریا خودمون تبدیل کنم. اگه کسی یاد گرفت زندگی هنوز بعد از این برنامه زندگی ادامه داره. اصلا من نقول بگه که یه چیز بگه جوابش میدی کار این برنامه اساسا اینه کسی بگه پس این چی پس اون چی با خود ما و با بحث‌های دیگه مواجهش برنامه نمیتونه سوالات از پیش منتفی کنه. هر چی بنویسیم میتونه این کارو بکنه. پیشنهاد اینه که شوروی سر جای خودش قرار بگیره اونجا که اون کمونیسم غیر کارگری که من راجع به دیروز گفتم این فکرش هست کمونیسم کارگری کمونیسم بورژوایی. زیر کمونیسم بورژوایی به عنوان کمونیسم مسلح قرار نیست. این کمونیسم کارگری حاشیه ساده بوش بوده. اونجا این حرفا نیست. راجع به بحث تاریخ ایرانی من مشکل من اینه که خودم قادر نمیدونم که تو چند جمله اون نکاتی که اون میگه و توشون اون طور درست و اصولی بپوشونم ممکنه سطحی بشه ممکنه دلبخواهی بشه چرا تو تمام تاریخ اینو گرفتی اون نکتهشو میگی ولی باید به رسمیت بشناسیم. یه وقتی مثلا واقعا بیشتر روی این تاکید کنید دارم راجع به اضافه شدن یک یا دو جمله تو این کانتکست حرف میزنم درست میگم که بند اضافه کنم اون مسئله رو بگیم و برنامه به من یادآور نشه چون در کل به 16 صفحه 15 صفحه 10 صفحه یعنی یک پهنه عظیم فکری و سیاسی و ایدئولوژیکی و تاریخی و کلا میخوام یه جوری بپوشونی که تو نمایندگی کنی. وقتی رفیق اینجا میگه این نکته به نظر من مورد تاکید قرار بگیره من ازش اینو میگیرم یه پاراگراف نه یه جمله راجعش بگیم. و مثلا وقتی کسی میخواد اصلاح کنه من در این جهت اصلاح کنم آیا مقدوره برای همچین برنامه‌ای که در دو جمله یا سه جمله یا یه پاراگراف مثلا میشه رابطه صنعت و کاپیتالیسم بکنه از این لازمه که یه جوری کاپیتالیسم انقلاب عظیمی کرد اصلا با انقلاب عظیم تکنیکی و صنعتی به دنیا اومد. من خودم فکر کنم کهنه است الان آخرش به سر انقلاب مردم یه فرض میگیرم فئودالیسم خیلی زیاد چشه کسی نیست و رابطه صنعتی و انقلاب صنعتی کاپیتالیسم خیلی زیادتر از این است. ولی میتونه مسئله برازی باشه یعنی کسی میگه بزنی باید قبول کنه که فوقش میتونه چهار خط کنه احساس کنه آیا قادریم تو چهار خط به نوع حکمت اساسی و لاجیک تاریخی رو بکشیم بیرون بذاریم که حق مطلب ادا کنه نه مجبوری باید لفتش کنیم. مشکلی که بیشتر بنویسی وقتی که برنامه رو تبدیل از یه رویه پیدا میکنه این حرف هم رعایت مثلا خواهد بخوام ناسیونالیسم یه پاراگراف بدیم اما ناسیونالیسم یه پاراگراف بدیم 5 چیز دیگه هم بده پاراگراف بدیم تا بتونه استاندارد برنامه سطح ترجیحش تو هر بیفتش ناسیونالیسم میتونه پاراگراف بشه.
لیبرالیسم وقتش پاراگرافی بشنم لیبرالیسم پاراگراف بریم مروز کریستیانیتی و اسلام باید چند تا پاراگراف بریمش مشکل من و بحثانی به من میفهم که اگه ما سرپل بحث‌های راجع به ماهیت و پیدایش تاریخی کاپیتالیسم تو بحثمون باشه به نفع امتحان بشه ولی اگه تاریخشو بگیم الان تو نیم صفحه مثلا به قول رفیق تاریخ سند شدن اقتصاد ایران نگیم حالا تو برنامه راجع به یک کلمه راجع به تاریخ رشد سرمایه‌داری تو ایران نگیم یا فقط اروپا رو مبنا قرار بدیم بحثی که ایرج راجع به جهان سرمایه‌داری که دقیقاً همون چیزی که من در نظرش هم بنویسم دیدم ایرج نبود موضوع روش صحبت شد که سرمایه‌داری که الان می‌بینید دیگه سرمایه‌داریه این دیگه صحبت این نیست که حوزه‌های توسعه نیافته اتفاقاً این آخر سرمایه‌داری و اون کارش کرده دقیقاً بحث اینه که اگه چیزی تو چنته داشت هم نیست که می‌بینی ممکنه حوزه‌اش به نفع هم دیگه ضعیف و قوی بشه ولی این کاپیتالیسم همه جا رو گرفته این مشکل به مقوله امپریالیسم داشتیم دیشب خب اون امپریالیسم چیه حالا چون اون دقیقاً توسعه ناموزون سرمایه‌داری پشت امپریالیسم بود دیگه توسعه ناموزون سرمایه‌داری یعنی یه جور دیگه سری ناموزونه سلام میشون مخالف بازار همیشه ناموزون تا موزونش کنه یه جور دیگه ناموزونی تاریخی تو جهان الان نمی‌بینه هر جا یه ثبات سیاسی باشه پشت سرمایه‌شون میذارن میان بیرون یا باشه دردایی مثلا فرض کن آتیه آفریقا مثلا یه قاعده مریض سرمایه‌شش تو کاپیتالیسم چی میخواد بشه نه موزل سرمایه‌داری نه موزل آدم توسعه آفریقا یا تبدیل گرایی یا اصلا یه کشوری مثل آمریکا ممکن اقتصادش به صورت بعضی فوزاست باید تهدیدات واقعی به گروه باشه که ببینه ای بابا داره به جهان سوم تبدیل میشه انگلستان داره به جهان سوم تبدیل میشه یعنی داره نیروکارش میتونه کنه من کاملا قبول دارم از همین زاویه میرسیم ولی باز با عرض این که فوقش میتونیم یه تا دو سه پاراگراف بنویسیم راجع به این مسائل این تناقض اصلی این برنامه است وقتی میخوام به سمت بگیشیم من بیشتر طرفدارم که نکاتی تو برنامه باشه که هوشیاری ما رو نسبت به اهمیت اون مسئله نشون میده یک تز اساسی رو توی جمله بیان میکنه ولی باقیش رو وا میذاره به تبلیغ و ترویج حتی اگه مثلا یه تاریخ رو یه کاپیتالیسم رو راجع به مشخصات سرمایه‌داری اصلی حاضره میتونیم به این سمت ما میتونیم ایده‌ش رو به جا بذاریم تو برنامه که نشون بده ما این مهم دونستیم و این حکم موضوعش کنیم ولی نمیشیم شاید